روزی بود روزگاری بود، سفر دریا بود و کشتی از ساحل حرکت کرد. مسافران کشتی چند تن از بازرگانان بودند که به تجارت می رفتند و دسته ای از جهانگردان که به سیاحت می رفتند. همین که کشتی از ساحل دور شد، دسته ای از مسافران روی عرشه به تماشا نشستند. وقتی چند نفر تازه به هم میرسند و کاری و برنامه‌ای برای صحبت ندارند، همین که یکی موضوعی را به میان میآورد، حرفها به طرف آن موضوع کشیده می شود و هر کسی می خواهد بگوید من همینجا هستم و نظری و سلیقه‌ای را که دارد نشان می دهد. نگاه مسافران به قایق کوچکی افتاد که 2 نفر بر آن سوار بودند و از دنبال کشتی می آمدند. یکی از میان جمع به قایق اشاره کرد و گفت اینها خیلی بد می کنند که با این زورق کوچک به میان دریا می آیند. اگر طوفانی شود خیلی خطر دارد. با این حرف موضوعی برای اظهار وجود پیدا شده بود و هر کسی نظری داشت. یکی قضا و قدری بود و اراده انسان را در کارها هیچ و پوچ می دانست. دیگری سرنوشت انسان را نتیجه عقل و علم و تربیت می دانست و هر کسی می خواست حرفی بزند، گوینده دومی به گوینده اولی جواب داد نه بابا، حساب سرنوشت در دست ما نیست و هیچ کس هیچ چیز نمی داند. از کجا معلوم که کشتی به سلامت برسد و قایق نرسد؟ دیگران هم به حرف آمدند و این گفت و شنیده ها پیدا شد. عجب حرفی میزنی، درست است که آدم همه چیز را نمیداند، ولی هر کسی باید تا اندازه‌ای که ممکن است حساب کارش را داشته باشد. بی‌فکری است که ناکامی را به دنبال میکشد. اگر راستش را بخواهید ما همه داریم با جان خودمان بازی میکنیم. آدم عاقل روی این تخت پاره های به هم چسبانده شده نمی نشیند و به میان آبهای کران ناپیدا نمی آید. این که نمی شود. هر کسی یک کاری دارد. یکی تاجر است، باید دنبال خرید و فروشش برود. یکی جستجوگر است، دنبال تحقیق و دیدارش می رود. اگه همه از دریا بترسند و توی خانه بنشینند که همه کارهای دنیا لنگ می شود. البته باید در هر کاری راه بهترش را پیدا کرد. وقتی باید به سفر دریا رفت، باید بهترین کشتی را انتخاب کرد. همین کاری که ما کرده ایم. بهترش همان است که مسافر دریا شنا کردن بلد باشد. خدا پدرت را بیامرزد. اگر دریا طوفانی شد و کشتی شکست و غرق شد، در میان دریا شناگری به چه دردی میخورد؟ نه این حرف از بی تجربگی است. هر چیزی دانستنش از ندانستنش بهتر است. کسی که شنا نمیداند در یک آبتنی ساده هم میتواند غرق شود و کسی که شنا میداند در میان دریا هم ممکن است خودش را نگاه دارد تا وسیله نجاتی پیدا شود. من هم همین را گفتم که قایق سوار اگر شنا هم بداند باید نزدیک ساحل حرکت کند. من چیز دیگری میگفتم که نزدیک ساحل و دور از ساحل فرقی نمی کند. اگر عمر باقی باشد، آدم توی خرمن آتش و میان موج دریا هم زنده میماند، وگرنه توی رخت خواب خانه‌اش هم نمیماند. نه عزیزم، این حرف را نزن. عمر باقی باشد یا نباشد یعنی چه؟ حساب زندگی آدم که همش در دست سرنوشت کور و کر نیست. قسمت اعظم آن را خود آدم می سازد. اگر کسی به میان خرمن آتش برود و لباس نسوز نپوشیده باشد، حتما می سوزد. اگر آدم به قضا و قدر بستگی داشت، هیچ کس در هیچ کاری وسایل ایمنی نمی ساخت. من که از همین حالا دارم می ترسم، به خصوص برای این قایق سوارها.
بیخود نترس، شاید اونا از زن تو هم خیلی زرنگ‌ترن. از کجا معلوم که شناگر قابلی نباشن؟ میگوین هر دیوانه‌ای به کار خودش هوشیار است. اصلا چرا دریا طوفانی شود؟ خب آنها هم احتیاط را رعایت کردند که دنبال کشتی بزرگ می آیند. اگر احتیاجی داشته باشند می توانند با کشتی تماس بگیرند. اینها همه حرف است. خدا کند پیش آمد بعدی پیش نیاید، وگرنه هیچ کس نمی داند چه می شود. با وجود این شرط عقل آن است که هر کسی حساب پیشامدها را پیش از حادثه بکند. به قول معروف علاج واقع قبل از وقوع باید کرد. زندگی بی حساب و کتاب نیست. ما هم که تاجریم، اگر فکر کنیم روزی را خدا میدهد و عقل ما هیچ کار است، آن وقت زیر بار کنیم و به کرمان ببریم. البته ضرر خواهیم کرد. بی حساب دست زدن به کار دیوانگان است. اینها را می گفتند و کم کم باد شمال وزیدن گرفت و لرزشی بر آب دریا پیدا شد و موجهای کوچک در هم غلتید و امواج بزرگتر خروشان شد. دریا طوفانی شده بود و کشتی به چپ و راست مایل می شد و زمین زیر پای مسافران بیارام بود. مسافران دست در چوب‌ها و بندها می‌زدند و خود را نگاه می‌داشتند و قایقی از دنبال کشتی می‌آمد بر چند موج چیره شد و عاقبت از تپانچه موجی سنگین سرنگون شد. 2 قایق نشین در آب افتادند و دست و پا زنان از قایق جا ماندند. همه بینندگان در یک لحظه گفتند آه. و یکی از بازرگانان که دلی مهربان داشت و خودشنا نمی‌دانست گفت الان این بیچاره‌ها غرق می‌شوند. هر کسی که می‌تواند همتی کند. هر کس بتواند این 2 نفر را نجات بدهد 100 سکه طلا از من پاداش خواهد گرفت. برای هر یکی 50 سکه. شاگرد ملاح که آمده بود بادبان کشتی را فرود آورد این حرف را شنید و گفت کار من است. هیچ کس دیگر نمیتواند از این موجها جان سالم به در ببرد. لباسش را سبک کرد و به میان آب پرید و با سعی بسیار یکی از آن 2 نفر را نجات داد و به کشتی آورد و دیگری در میان موجها ناپدید شد. گوینده اولی گفت همین چیزها را میگفتم، حالا دیدید؟ 2 نفر جواب دادند ما هم همین را میگفتیم. آن یکی عمرش تمام شده بود غرق شد، این یکی عمرش باقی مانده بود نجات یافت. هیچ کس هم هیچ چیز نمیداند و هر کس سرنوشتی دارد. 2 نفر دیگر جواب دادند ما هم همین چیزها را میگفتیم. اکنون چه کسی 50 سکه طلا پاداشی گرفت؟ هیچ کس دیگر در این میان دریا چنان بهره نبرد. این جوان روزی کوشش کرده و شنا یاد گرفته، امروز از هنرش بهره‌مند شد. یکی گفت من هم همین چیزها را میگفتم که از اولش میترسیدم. دیدید آن یکی چگونه غرق شد؟ آن وقت شاگرد ملاح که یکی از قایق نشینان را نجات داده بود و به این حرفها گوش میداد به سخن آمد و گفت درست است دریا خطر دارد و زندگی پیشامدهای حساب نشده فراوان دارد، ولی حساب دیگری هم در کار است. پاداش را من گرفتم که شنا می‌دانستم. این مزد دانستن و اجر هنر است. اگر 1 نفر دیگر هم می‌توانست کمک کند هر 2 نفر را نجات می‌دادیم، ولی من قدرت نداشتم هر 2 نفر را به کشتی برسانم. اگر هر 2 را می‌گرفتم آنها از ترس جان به من می‌آویختند و کار دشوار می‌شد و شاید مرا هم غرق می‌کردند. اما آنها 2 برادر بودند و از اهل محله ما و من ایشان را می‌شناختم. همین که در آب پریدم همه چیز یادم آمد. یکی از ایشان در بچگی که با هم بازی می‌کردیم به ستم بر من سیلی زده بود.
و این یکی روزی دیگر در بیابان خسته بودم مرا بر شترش سوار کرده بود و سرنوشت امروزشان را خودشان ساخته بودند. امروز من می توانستم تنها یکی را نجات بدهم و بایستی یکی را انتخاب کنم و میل خاطرم به این یکی می کشید. هر کسی دیگر هم به جای من بود اول کسی را نجات می داد که از او خوبی دیده بود. من هم همین کار را کردم. ولی مسافران همچنان حرفای خودشان را تکرار می کردند. اگر او را نمی شناخت که انتخاب معنی نداشت. اگر ایشان به میان دریا نیامده بودن که آن یکی غرق نمی شد. اگر از کشتی دور بودن که این یکی هم نجات نمی یافت. اگر ممنون که تا این لحظه همراه ما بودید. بریم به داستانی از 1001 شب گوش بدیم. حکایت بازرگان خسیس و پیرزن نانفروش. روزی روزگاری بازرگانی ثروتمند زندگی می‌کرد که بسیار خسیس بود. او حتی حاضر نبود برای خوردن و آشامیدن خودش پول چندانی خرج کند. یکی از روزها که بازرگان برای تجارت به شهر دیگری رفته بود و در بازار شهر گشت و گذار می‌کرد، پیرزنی نانفروش را دید. پیرزن 2 قرص نان تازه را درون سبد حصیری گذاشته بود تا بفروشه. بازرگان ازش پرسید نانها را برای چه به بازار آوردی؟ پیرزن جواب داد بله ارباب، من اونها را از همه جا ارزونتر میفروشم. برای خرید اونها قیمت ناچیز رو به بازرگان پیشنهاد کرد. بازرگان وقتی دید 2 قرص نان بسیار ارزان هستند بلافاصله اونها رو خرید. فردای همون روز بازرگان که دوباره به بازار رفته بود پیرزن رو دید که 2 قرص نان دیگه در سبد گذاشته و قصد فروش اونها رو داره. نزدیک رفت و اونها رو خرید. به همین ترتیب بازرگان تا 20 روز فقط از همون پیرزن نان خودش رو تهیه میکرد. اما پس از اون پیرزن دیگه به بازار نیومد. بازرگان هر چند از این و اون پرسجو کرد و سراغش رو گرفت، کسی خبری نداشت. روزی در کوچه پس کوچه های شهر قدم میزد که ناگهان پیرزن رو دید. بلافاصله اون رو شناخت، جلو رفت و پرسید ای پیرزن، تو هر روز به بازار می اومدی و نون می فروختی، چه شده که دست از این کار کشیدی؟ پیرزن جوابی نداد. بازرگان اصرار کرد و دوباره دلیل غیبتش رو پرسید. پیرزن گفت حالا که انقدر پافشاری میکنی به تو میگم، اما قول بده من رو ببخشی. بدان که اگر هر کاری کردم از روی ناچاری و فقر بوده. بازرگان گفت به خدا قسم که اگر گناهی مرتکب شده باشی تو را خواهم بخشید. پیرزن گفت من تا چند وقت پیش از این پرستار مردی بیمار بودم. کمر اون از مرض خوره زخم شده بود. طبیب هر شب مقداری آرد رو با روغن مخلوط میکرد و روی زخم میذاشت و با پارچه تمیز میبست. اون مرهم باید هر روز صبح از روی زخم برداشته میشد. من هم به دستور طبیب هر روز صبح روی زخم رو باز میکردم. سپس با اون آردی که از مرهم به دست میومد نون میپختم. حالا اون مرد بیچاره مدتیه که مرده، منم که پیرزنی فقیر و درماندم، آردی برای پختن ندارم تا برای فروش به بازار بیارم. حالا فهمیدی دلیل ارزونی اون نونها چی بود؟ بازرگان اینها رو که شنید بدون به زبان آوردن کلمه‌ای به پیرزن پشت کرد و از اونجا رفت. او از آن پس خدا رو شکر میکرد و از اینکه اینقدر خسیس بود و حتی برای خوراک خودش غذایی مطلوب تهیه نمیکرد پشیمان بود. اما پشیمانی چه سودی داشت؟ بازرگان از اون نون آلوده بیمار شد و شب و روز استفراغ میکرد و هر روز لاغر و لاغرتر میشد.
و دائم با خودش میگفت هرچه بر سر آدم بیاد نتیجه کار و عمل خود اوست. نوبت شنیدن حکایت بعدی مونه به اسم یک قطره عسل. مردی بود که از راه شکار حیوانات وحشی و فروش اونها روزگار میگذروند. یک روز که به همراه سگ خودش برای شکار به کوهستان رفته بود، در دوردست‌ها غاری دید. پس به اونجا رفت و داخل غار شد و درون غار سوراخی پیدا کرد که در اون زنبورها عسل فراوانی جمع کرده بودند. مرد شکارچی مقداری از اون عسل رو در کوزه‌ای که به همراه داشت ریخت و به همراه سگ خودش به شهر بازگشت. بین راه به دکان عسل فروش رسید تا عسلی رو که در کوزه ریخته به اون بفروشه. عسل فروش در کوزه رو برداشت و اون رو خم کرد تا کیفیت عسل رو بسنجه. همین موقع قطره ای از کوزه بر زمین چکید و پرنده‌ای برای خوردن اون به طرف قطره عسل شیرجه رفت. پرنده بیچاره هنوز منقار خودش رو درون اون قطره عسل فرو نکرده بود که گربه مرد عسل فروش که در اون نزدیکی بود اون رو دید و جست زد و پرنده بد اقبال رو شکار کرد. سگ مرد شکارچی با دیدن گربه ناگهان پارس کرد و به سمت اون دوید. گربه در گوشه ای از دیوار دکان به دام سگ افتاد و کشته شد. مرد عسل فروش هم به تلافی کشته شدن گربهش چوبی برداشت و سگ رو اونقدر زد که مرد. مرد شکارچی هم که سگ خودش رو بسیار دوست داشت و همیشه با اون به شکار میرفت زیاد منتظر نموند. یقه عسل فروش رو گرفت و با اون درگیر شد. در این بین شکارچی کشته شد. از اون جایی که مرد عسل فروش شکارچی اهل دو روستای نزدیک به هم بودن، ساکنان اون دو روستا با کشته شدن شکارچی به جون هم افتادن و در این بین مردان و زنان زیادی به قتل رسیده یا مجروح شدن. این هم حکایت قطره عسلی که آشوب به پا کرد. بریم سراغ حکایت زیبای بعدیمون. روزی به خانه مردی بازرگان مهمان شد. بازرگان خدمتکار خودش رو به بازار فرستاد تا کاسه شیر بخره. کنیز رفت و شیر رو خرید. در راه بازگشت کلاغی در آسمان پیدا شد که یک مار سمی شکار کرده بود. کلاغ از بالای سر کنیز میگذشت، یک قطره سم کشنده از دهان مار چکید و درون کاسه شیر خدمتکار افتاد. خدمتکار بدون اینکه متوجه این موضوع بشه شیر رو به خانه برد. درون پیاله های کوچک ریخت و به بازرگان و مهمانش داد. چند دقیقه بیشتر طول نکشید که همه اونها به خاطر نوشیدن سم کشنده‌ای که درون شیر بود مردند. شاهزاده که این داستان رو برای پدرش تعریف میکرد گفت حالا شما بگید که مقصر اصلی کیه؟ یکی از وزیران شاه که در اونجا حاضر بود گفت تقصیر اونایی است که شیر رو نوشیدن. شاه گفت تقصیر خدمتکاره که در پوشی بر سر کاسه نذاشته و اون قطره کشنده درونش افتاده. حکیمی که در اونجا حضور داشت رو به شاهزاده کرد و گفت به نظر خود تو کدومشون گناهکارن؟ شاهزاده جواب داد به نظر من هیچ کدوم از اونها تقصیری ندارند. شاه پرسید چطور ممکنه کسانی در این بین بمیرن و هیچ کس گناهی نداشته باشه؟ شاهزاده گفت مرگ و زندگی به اراده و خواست خداونده. اون هنگام که مرد بازرگان و مهمانش شیر زهرآلود رو نوشیدن زمان مرگشون فرا رسیده بود. اون شیر تنها وسیله‌ای بود تا جان از بدن اونها خارج شه. فراموش نکنید که برامون کامنت بذارید، نظرات و انتقاداتتون رو هم برامون بنویسید، ما اونا رو حتما میخونیم. خیلی ممنون که تا این لحظه همراه من بودید. خوشحال میشم این ویدیو رو لایک کنید، منو سابسکرایب کنید. شبتون بخیر.